یه لحظه تصور کن یه چیزی رو ازت مخفی کرده باشن، یا کلی سوال ممنوعه داری که خیلی وقت داری دنبال جوابشون میگردی. بعد بفهمی چیزی که این همه دنبالش بودی همیشه همینجا بوده، یه جایی تو وجودت. فقط کافیه هر چی دلت میخواد بپرسی تا اونم جوابتو بده. ما تو مسیر آگاهی از شک کردن شروع کردیم به هر باوری، به هر فکری، به هر صدایی که از بیرون وارد ذهن ما شده بود. بعد یاد گرفتیم حضور چیه. فهمیدیم که لحظه حال تنها جاییه که میشه حقیقت رو پیدا کرد. بعد وارد ماتریکس ذهنی شدیم، جایی که فهمیدیم دنیا اول از همه تو ذهن ما ساخته میشه و وقتی این ماتریکس ترک برمیداره چیزی زیرش هست که واقعی تره. ما تو عمق وجودمون من مشاهده‌گر رو پیدا کردیم، اون بخش ساکت و آگاه درونمون که همه لحظات زندگیت رو میبینه و بعد از مرگ با خودش میبره. و بعد فهمیدیم که ناخودآگاه جاییه که خیلی از ترس‌ها، خیلی از عادت‌هامون اونجا ساخته میشن. بخشی از وجودمون که باید مراقب باشیم که چه چیزهایی واردش میشن. اما حالا قرار چیزهای بزرگتری بفهمیم. اگر من مشاهده‌گر همه خاطرات این زندگی رو بعد از مرگ با خودش میبره، پس حتما یه چیزی رو با خودش به این زندگی آورده. آی که چه چیزهایی. من مشاهده‌گر حتی قبل از اینکه وارد این بدن بشه همینطور هوشیار بوده، همینطور میدیده، میفهمیده، تجربه میکرده. و این یعنی من مشاهده‌گر حافظه‌ای خیلی فراتر از یک زندگی داره. حافظه سفرهای قبلیش، تصمیماتی که گرفته، انتخابهایی که کرده، درسهایی که نیمه کاره مونده و حتی دلیل این که چرا دوباره برگشته. ما به این لایه میگیم حافظه پنهانی. حافظه‌ای که در ناخودآگاه نیست، فراتر از ذهنه، فراتر از جسمه. این حافظه چیزهایی رو نگه داشته که تو هیچ وقت به یاد نمیاری، اما یه جای وجودت یه حس عجیب و قدیمی نسبت بهش داری. مثلا چرا بعضی آدم‌ها رو اولین بار که میبینی انگار یه عمر میشناسیش؟ چرا بعضی جاها برات آشناست بدون اینکه حتی نزدیک اونجا هم رفته باشی؟ چرا بعضی اتفاقها رو با گوشت و پوست و استخونت میفهمی ولی نمیتونی توضیحش بدی؟ اینها تکه هایی از حافظه پنهانی هست. حافظه پنهانی تاریخچه روح توه، نه تاریخچه جسمت. حالا سوال مهمتر، چطور میشه با من مشاهده‌گر درون ارتباط گرفت؟ چطور میشه حافظه پنهانی رو دید؟ نه با فکر نه، فکر فقط آرشیو
همین زندگی، نه با خیال بافی. خیال فقط اسباب بازی ذهنه. برای رسیدن به حافظه پنهانی باید از ذهن عبور کنی و وارد مشاهده‌گر بشی. من مشاهده‌گر همیشه ساکته، تو سکوت پیدا میشه. چطور؟ اول باید ساکت شی، نه بیرون، درونت. وقتی چند ثانیه ذهن ساکت میشه، تو دلت یه پنجره باز میشه. یه حس شبیه دونستن بدون فکر کردنه. این همون لحظه اتصال به حافظه پنهانیه که یهو یه جوابی برات میاد قبل از این که حتی سوالت رو پرسیده باشی. این حافظه مثل یه آرشیو نیست که بازش کنی ورق بزنی. مثل یه جریان نوره که وقتی وصل میشی چیزی رو که لازم داری بهت میده، نه بیشتر نه کمتر. همه اینها رو گفتیم که برسیم به اینجا و چیزهایی که میتونی ازش بپرسی خیلی فراتر از چیزی هستند که فکر میکنی. مثلا من قبل از این زندگی کی بودم؟ چرا دوباره برگشتم؟ چرا این خانواده، این بدن، این کشور، این مسیر؟ چه درسی رو باید اینجا کامل کنم؟ این جهان رو کی ساخته؟ و اینکه من از کجا اومدم؟ قراره کجا برم؟ و نکته مهم اینه که من مشاهده‌گر همیشه جواب رو میده، اما نه با صدا، بلکه با آگاهی، با دونستنی که یهو میریزه وسط دلت، بدون دلیل، بدون منطق، اما درست ترین چیزیه که تا به حال حس کردیش. جوابها اگه سکوت کنی خودشون میان، گاهی تو خواب، گاهی تو مدیتیشن، گاهی از زبان یه آدم غریبه، گاهی از یه اتفاقی که انگار اتفاقی نیست، گاهی از یه حس پررنگ درونت که میگه این درستشه، این برای توه. حافظه پنهانی یعنی تو خیلی بزرگتر، قدیمیتر و عمیقتر از این زندگی هستی. این ویدئو اولین قدم توه برای شناخت حافظه پنهانی که از هزاران سال قبل درون تو بوده و هنوزم داره با دقت تماشات میکنه. به نظرت من مشاهده‌گر درونت چی تو این زندگی دیده که انتخاب کرده تو رو زندگی کنه؟ میدونی که کجا باید جوابشو پیدا کنی؟ بدرود.